سلام دوستان، حالتون چطوره؟ من تا الان هستم و تو این آموزش از کانال ادیتینگ انتریکس میخوام بهتون یاد بدم که چجوری فونت رو دانلود کنید و داخل لپتاپتون بارگذاری کنید. اول از همه وارد گوگل کروم بشید، سرچ کنید فونت یاب. روی اولین گزینه رو سایت فونت یاب کلیک کنید. خب اینجا فونت های مختلفی هست، مثل فونت ایران از سلیقه 2، فونت فارسی نازنین، فونت زر، فونت ترافیک و غیره. من الان فونت ایران از سلیق رو دانلود میکنم. دانلود فونت به طور خودکار دانلود میشه. 0 1. خب اینجا داره دانلود میشه. خب دانلود شد و من روش کلیک کردم تا باز شه. فایل میرر باز شده. الان من اینجا فونت ایران از سلیق رو دارم. حالا چجوری بیاریمش رو لپتاپ؟ اینجا داخل سرچ وارد کنترل پنل میشیم. وقتی کنترل پنل باز شد، فونت رو سرچ کنید. فونت، وارد فولدر بشید. خب وارد شد. حالا شما این فایل ویندر رو بیارید اینجا. روی این فونتتون رو نگه دارید، بیاید بکشید اینجا. خب من چون قبل دانلود کرده بودم یه رو میده، یس رو میذارم که دوباره دانلود شه و شما ببینید. خب فونت دانلود شد و به همین راحتی الان هر نرم افزاری رو باز کنید روش این فونت هست. تو قسمت فونت ها. بچه‌ها اگر ویدیوی من خوشتون اومد، کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله هم بزنید در اینکه از آموزش بعدی من باخبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.